دوستانی عزیز سلام علیکم به همه. خوش آمدین به کانال ما. امروز ببینین چقدر بیرون زمین تر. امروز تا سحر ما همین شب چند باره که بیدار شدم بیرون هم شرق باران بوده. ببینین ازی و شمالک هستایو هوا بهت خنک شدگی هسته که خنک میگوی زمستان هسته. که هوا تازه شروع من ترزک شدم موندم بالکن بویم خیلی سب من ببینین چقدر آسمان شروع با بارونه برای چی سیارانو هوا گرفتگی نو گویم کمتر هوا شده شد روشنایی آمده که خانه ما کمتر اوقات کردم شوربا کردم شوهرم زنگ گفتن چی اوقات کردیستین گفتم شوربا چون کسلن گریپن ما برای هوایی شده اوقات سیوق تیار کردم بگن چی با اوقات سیوق تیار کردی با گفتن وای چی خریده میبیم با عبیده میپزین به غرض اوقات سیوق گفته گفتم خیلی بیارینش با ما میپزیم نمیخیل نمیدونی که هر روز چی پزی کودکوده وایده نمیدونی که چی پزی نمیخیل امروز بیکار من کار باری خانه کرده شدگی همه خیلی سحر خستم سرم همه خیلی درد کرده است که گفتم که آزی همین کودکای گوسل میکنم سادیکو میدرم خواب میرم سلمان کچی که ایگو جو سلمان میمونه تا که خواب روی نه آزی نه خوابش بردک که ساعت уже 10 شدک دیگه کجا خواب میری دوستانی عزیز من اینجا شوربا مایده جوش دسته اونجا گوشت همه گوشت رو انداختم جارید آقای کردم منمشه جاری شود گفته همش هم خیلی روغنده انداختم شما بیم دوای میریم کرشکشا پشون تسترای میشتگی رنگی وای باری نشود گفتستم آب جوش باری نشود آوردن که رو یخ کردگی باری همقا همین بچه خولیگان کی باشد؟ خرما خوردسته خرمای خام خولیگان یکی از تماشابینا نیستند که سیاوش جنگ نکنه سیاوش خولیگان جنگش میکنه میزنه شه سیاوش زنم شه خیلی اینجا دا شینین تماشا کنه ماشه گفته همونطور راست اینجا سلمان خولیگانی کدسته خولیگان دستش یخ کدید هم گواره دا خواب روی نه آخی سلمان گرمکک گواره دستش خوننگ نمیخرن اینجا دستش یخ کدید منه هم خیلی خرسند میشد که ای گواره میکشویشه ها گب زنین کنید بطر پیتیر بلی هوای گواره ده نمیشنه جان هیچی نکردم جان اوقات کردم برای شما گوشت پختم گوشت میخرین با داداش من اینجا بلوچکا آوردین شب دینا بلوچکا گفتی کن سیاوش چو کدستی لبوش تازه نکد و اینترنت نیست یک نیم ساعت شد که اینترنت نیست نمیدونم برای چی و من ویدیو ساعت 6 ماندگی بدم دوستانی عزیز امروز یکی از تماشابینان در کامنتار نویساندن که انیخترش پرسیدن که اپای نیلوفر شما در باره آن شخصانی که عموما یکدیگرش ندیده میگیرن چی فکر دارین در ویدیو یا که من جواب چی گفتم من گفتم خوبترش که ویدیو در گپ زنم برای اون که گپی کوتاه نیسته که تیز جواب چی و من راستی گپ من نمیدونم و من زید نیستم که مثلا ندیده گیری برای اون که باور دارم که پدر و مادر پیش از همه
چی خیلی گویم برای فرزند خود بخت سفیده میخواهد برای همین خاطر و انسانی خوب انسان نغز گفته مثلا روزگی میدهند لیکن با از یک جهت دیگر با یک دیگری هم دیده گیری هم نقص داره خوبتر هسته من گیرم همین وقتای پیش من همین پدر و مادر من یک دیگرشون دیدگی نیستن گویم من وقتای پیش همه خیلی بود که مثلا یک دیگری ندیده فقط پدر و مادر مثلا روزی میشدن و تمام روزی توی میدیدن یک دیگرشون من گویم و خدا با شکر که زندگی میکردن و جداشوی نیز به حد کم بود حاضر با نبراد حاضر بسیاری ها من نمیدونم حال شخصانی هستن که یک دیگری ندیده میگیرن و فکر من حاضر همه یک دیگریش هم میبینن یا که صورت کتی یا که و میخرن یا که مثلا هم خیلی و در خانه و میخرن گفته یک من گیرم یک دیگری میبینن و بعد مثلا توی میکنن خیلی نیکی مثلا نبینن من یک دیگریش یا مثلا تاگی چو درده بعد بینن گیه خیلی دوستانی عزیز نویسین شما فکراتون که چی فکر دارین با فکری شما خوب ترش که مثلا دیده یک دیگرش گیرن یا که من ندیده خوب تر هسته لیکن می شود وقتایی که مثلا یک دیگرش میبینن با میگردن چقدر گویم با خیلی میکنند و نه که با وقتی که اوله دار شدن با میبینی که خیلی جدا شدگی هستن و با شخصانی هستند که عموما یک دیگرشون دیدگی نیستن و نه که چندین سالها زندگی میکنن چیکار کنم شه؟ منه نکنو تو نرسه چی با میرسی شه؟ میشه همین؟ آخه این اینترنت نیسته نیست اینترنت یوتیوب کار نمیکند اینترنت نیست یاوش میگم چه نمیفهمم زبان تاجیکیه دوستان عزیز ساعت 9 شده ساعت 8 شده انختارش تا حال اینترنت نیست ساعت 5 نیم بود که اینترنت مرده سب نه من همه جا رسوا میکنی موزی اومده ما سب رفتیم اگه خورم تست و امروزی در روز همه خیلی سحریه بار پاراستامول خوردم با وزی پیشای خواب با هم سر درد کردیسته با یک تا دیگه پاراستامول خوردم که تا که با گریپ نشوم گفته خودش علاقه باسا کس چووش تو زهرا میشنی میخری فقط و دوستان عزیز نویسین همین پاراستامول خونه کده نیست و فکرم موزی هر یک خانه در پاراستامول پچکش کتی ایستودگی هسته در برای اینترنت ساعت چالی کردم ساعت 5 نیم اینترنت مرده بود تا حال من ساعت 8 رو نشده اینترنت نیسته باید که من منتج کرده سخرانیت کرده ویدیو داگروز کرده مونم و فکرم نمیشد اگر که پگاه ویدیو دیر برودگر نشد اینترنت این شبی در روز نبوده انا خیلی احوال خیلی بود که خیلی نغمه هاش نبود امی و اون من گویم اینترنت مری نبوده با اینا سر شده یک احوال انا خیلی دوستانی عزیز بیاین همین کسی ولاگ با آخر رسانم وزی میشکنی همینه خیلی گو همه در دوست وای سیاوش خیر دوستانی عزیز در پناه خدا باشین همیشه خودتون احتیاط کنین به حد خواب میخوام و سرم در کدی سیاوز میرم منتج میکنم و خب خیلی گو سیاوش خیلی گو من این سودکه زد رسوا کدک بیزیب کردک خیلی گو سیاوش پکا نگفتی کو؟ پکا کندی من وای بیزیب کردی